به دنیا اومدیم، یه مرتبه خودم چشم وا کردم دیدم زلزله، طوفان، سیل، رعد و برق، خشکسالی، قحطی. چه میخوای؟ چند درخواست عمر 50 60 70 بگو 80. بابا چته؟ مشکلت چیه؟ هی تو گوشم میگفت تو را در رنج آفریدی. خب آفریدی که آفریدی، میخوای چه بکنی؟ چه کار بکنم من؟ تو گوشم گفت راحتی بیرون قاتل رشدت، اما آرامش درون لازمه رشدت. چه کار بکنم من؟ تو رو در بیقراری قرار میدیم تا قرار پیدا کنی. گفتم یعنی چی؟ آقا به دنیا اومدم، من گذاشتن تو گهواره. گفت یعنی این. من متوجه شدم تا زمانی که این گهواره ناآرامه من آرامم. برو تو دل ناآرامی، برو تو دل مشکلات، برو تو دل رنج ها، برو تو دل سختی ها تا آرامش بیاد برات. تا زمانی که دنبال راحتی هستی ناآرامی. اگر رفتی تو دل استراب آرامش میاد برات. برو تو دل ناآرامی عین گهواره. آقا تا گهواره تکون میخورد من آرام بودم، تا ایستاد گریه من شروع شد.